سلام، امیدوارم حالتون حساب خوب و عالی باشه. من عرفان سلیمانی هستم و به چنل سوال خوش اومدید. خب در این ویدیو قصد داریم که به شما یه آموزش پوستر دیگه در سبک سایبر بانک به شما آموزش بدیم و قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو یادتون نره که حتما این ویدیو رو لایک کنید، چنل رو ساب کنید و زنگوله هم بزنید. اینستاگرام ما هم میادیم بالا، یادتون نره فالو کنید. پس بریم سراغ ویدیو. خب ابتدا من این عکس رو دارم، میخوام در چند دقیقه یه پوستر تقریبا ساده در سبک سایبر بانک آماده کنیم. من میخوام که وقت ویدیو گرفته نشه قبل این عکس رو سلکتش کردم و تقریبا لازمه که اینجا یه شیپ براش ایجاد کنیم با رنگ تقریبا زرد نارنجی با این رنگ FBA20. خب این تقریبا اوکیه. بنین به زیر همین عکسمون میاریم. حالا این عکسمون لازم نداریم فعلا و نیازه که این پوسترمون رو یه حالت شهر مانند ایجاد کنیم. من برای مثال این عکس رو دانلودش کردم و بزرگ میکنم و کافیه که فقط مودش رو روی تقریبا سافلا یا اوورلی قرار بدم. تقریبا روی اوورلی هم اوکیه. من این کار رو انجامش میدم و الان که عکسمون نیاز داریم میتونیم بریم به قسمت فیلتر، کامرا رو انتخاب کنیم، کم نور عکسمون رو بهترش کنیم. من کنترل عکسمون بیشتر میکنم، هایلایت عکسمون کمتر میکنم. البته در این قسمت شادو من میتونم یه ذره بیشتر کنم و وایت عکسم یه کوچولو بیشتر کنم و بلک عکسم نیازی نیست تغییرش بدم. قسمت سچوریشن، قسمت اولش رو ما میتونیم یه کوچولو بیشتر کنیم، اون زردی بهتر بشه. تکسچرمون هم یکم میتونیم بیشتر کنیم تا کیفیت عکسمون بالاتر بره. این قسمت سومی تکسچرمون هم تقریبا میتونیم روی یک قرارش بدیم، نیاز نیست اونقدر. این قسمت کالیبریشنامون، هیوی قسمت بلومون رو میتونیم کمتر کنیم و از اون ور سچوریشن عکسمون رو بیشتر کنیم و سچوریشن گرینمون هم یکم کمترش میکنیم و تقریبا میتونیم به قسمت دیتیل بیاین، نویزمون رو یکم کمتر کنیم یا شارپینگمون هم بیشترش کنیم و قسمت کار میکسرمون هم میتونیم مثلا یکم اورنجمون رو قسمت سومیش رو بیشتر کنیم، حالت سفیدتر پیدا کنه. در من اوکیه. روی اوکی همین کلیک میکنیم. حالا نیازه که به قسمت اول یه دونه کنترل جی میزنیم تا به ازش این کپی بگیریم. به قسمت فیلتر میایم، به قسمت سلکت میایم و کار رنج انتخاب میکنیم. میخوایم که یه حالت زرد و سیاهی به این عکسمون یک کوچولو وارد کنیم. من قسمت سلکت هم میتونم روی هایلایت و اوکی رو میزنم. قسمت هایلایت عکسمون سلکت میشه. قسمت یو سچوریشن رو باز میکنم. در این قسمت میتونم رنگش رو تغییر بدم. من برای مثال اینو کالرایزم رو انتخاب میکنم که یه رنگ برام انتخاب بشه و سچوریشنش رو بیشتر میکنم در این قسمت و تقریبا اوکیه اگر این کار رو انجامش بدیم و لایتنسش رو بیشتر کنیم. میبینیم که اونجایی که هایلایت داره عکسمون میتونستیم رنگش رو عوض کنیم. دوباره رو همون عکسمون میام قسمت سلکت و کار رنج رو انتخاب میکنم. قسمت سلکت رو این بار روی شادو میذارم، یعنی قسمت شادوی عکسمون اون وقت سلکت میشه. عجوب ببینید. و سچوریشن هم باز میکنم این بار. حالا کافیه که سچوریشنش کمتر کنم، یه حالت سیاهی طور پیدا کنه و لایتش هم میتونم کمتر کنم در این قسمت و این اوکیه. تقریبا دید که از این به این تبدیل شد. خب تقریبا اوکیه دیگه، فعلا باش کاری نداریم. حالا کافیه که این قسمت بیایم قسمت برنس عکسمون کنتراستش رو بیشتر کنیم در این قسمت و میتونیم از این قسمت لولزمونم یکم این قسمت وسطی رو به سمت راست ببریم، لولز عکسمون یکم بیشتر بشه و میتونیم یه دونه شیپ دایره‌ای ایجاد کنیم. اگر روی صفحه یه کلیک کنیم به اندازه 100 ساخته میشه یه دونه و همین رو میتونیم با این قسمت تی گزینه شبو طرف کنترلمون فعال باشه که این قسمت برای ما نشون داده بشه و این قسمت هم که مرتبط با هم دیگه بزرگ بشه ما میتونیم اینو یکم بزرگش کنیم. رنگش یا نارنجی میتونیم بذاریم یا آبی. حالا من الان تست میکنم که ببینم روی کدوم بهتر در میاد. تقریبا روی آبی تست میکنیم و میتونیم مودش رو ببینیم تغییر بدیم. بله تقریبا روی آبی اوکیه و تقریبا سایزش هم اوکیه. حالا نیازه که یه دونه این قسمت یه حالت گلیچ اگه تو اینترنت سرچ کنید حالت گلیچ رو میتونید پیدا کنید. من اینجا یه دونه دارم و تقریبا پی ان جی نیست، میتونم راحت مودش رو تغییر بدم. حالت
PNG فعال بشه. میتونم به این قسمت بیام و بغل عکسم در این قسمت میتونم اینا رو قرار بدم، ولی نیازه که بعضی از جاهاشو پاک کنم. و من این کارهای گلیچ رو انجامش میدم و بریم که سراغ کارهای بعدیش. خب تقریبا اوکیه. من این بغلش حالت گلیچ رو ایجاد کردم، اون رنگم رو به حالت زرد بردم که بیس کار ما رو همون حالت زرد بمونه. میتونم این حالت میتونزم هم پاک کنم که اون حالت آبی از اونور بره و همون روی بیس زردی کار کنیم. خب اینم تقریبا اوکیه و حالا نیازه که دور عکسم حالت حالا یه گلوی ایجاد کنم که بعدا بتونم با براش اون قسمت دور عکسم رو بهتر کنم. میتونیم دوباره قسمت هیو سچوریشن اون رو باز کنیم، همونجا یه ماسک براش، یعنی اینکه به همون سرکم مسکش کنیم به اون قسمت. همونجا که میبینید اینجا اگر اینو فعال کنیم اینا روی عکس هستمون مسک نمیشن و اینا رو حالا میتونیم گزینه رو بزنیم، کلیک راست کنیم، کلیک مسک ایجاد کنیم، اینجا مسک برای عکس هستیمون ایجاد میشه، فقط به اون محدود هستش. خب تقریبا این هیو سچوریشن که من اینجا انجام دادم، کلورایز رو انجامش میدم، سچوریشنش رو بیشتر میکنم و رنگ تقریبا زرد رو ایجاد میکنم. میتونم لایتنس هم و حالا هم روی صفر همون قرارش بدم، سچوریشنش رو بیشتر کنم. اگه یک کنترل آی بزنید تا البته روی قسمت مسک اگر باشید و کنترل آی بزنید این عکسمون اینورت میشه. میتونیم با قسمت براشی که اگر داریم دور عکسمون رو حالت یه زرد رنگی ایجاد کنیم، ولی بعدا نیازه که با براش این قسمت ها رو فقط بهترش کنیم، فقط یه کوچولو رنگ زرد برای عکسمون ایجاد میشه. خب من این کارم انجامش میدم. نمیخوام وقت ویدیو اینطوری گرفته بشه، در آموزش قبلی اینو بهتر توضیح دادیم. خب تقریبا من حالا این حالت های براش رو انجامش دادم و حالا نمیخوام وقت ویدیو گرفته بشه اونطوری و بعدا حالا یکم بهترش میکنم. بریم سراغ بقیه کاری که لازمه. من نیازی که یه ماشینی میخوام این پایین ایجاد کنم، یه حالت جاده تور اینجا حالا نیازه که بذارم بالاترین این قسمت ها. من این عکسم رو از اینترنت گرفتم و وارد میکنم. نیازی که فقط قسمت همین جاده رو داشته باشم و قسمت سلیت یا همین قسمت پنتوری که داریم هم میتونیم راحت تر این کار رو انجامش بدیم. تا این قسمت راحت تر سلکتش میکنیم. حالا من این قسمت ها رو انجامش میدم. این حالت شیپ بود و لازم نداریم به حالت شیپ. این قسمت رو روی حالت پچ قرارش میدیم و اینا رو دوباره انجام میدیم. خب وقتی که این کار رو انجام دادیم با این قسمت پنتول این قسمت انجام میشه، یه دونه کنترل اینتر بزنیم حالت سلکت برای ما باز میشه و اینجا یه ماسک براش ایجاد میکنیم، دو تا کلیک میکنیم و این حالتمون رو بهتر میکنیم. یه کنتراستش رو بیشترش کنیم اون لباش یکم بهتر میشه و روی همین یه دونه راست کلیک میکنیم و به اسمارت آبجکت تبدیلش میکنیم. نیازی که بزرگترش کنیم و بیایم قسمت بلک اند وایت بهش اضافه کنیم. در این قسمت حالا یه حالت اول بلو فیلتر رو میذاریم، قسمتش رو میذاریم روی مولتی پی و اپوزیتش رو کمتر میکنیم، یه حالت تاریکی تور براش ایجاد بشه. میتونیم براش قسمت کامera رو هم باز کنیم که یکم حالت تکسچرش رو بهترش کنیم. در این قسمت من تکسچرش رو بیشتر میکنم و این قسمت بیمراس سچوریشنش رو کمتر میکنم و کنتراست عکس هم در این قسمت بیشترش میکنم و تقریبا اوکیه. و حالا نیازه که قسمت فیلتر به یه موشن هم بهش بدیم اوکیه و حالا نیازه که اون همون ماشینی که داریم رو عکسمون رو همون یعنی جاده وارد کنیم. من بعد یکم جاشو عوض کنم و یکم بزرگترش هم میکنم در این قسمت و در این قسمت تقریبا اوکیه و قرارش میدم. حالا نیازی که من یکم حالا این جادم و سایزش یکم بیشتر کنم که بیشتر معلوم باشه و همین حالت اوکیه و من حالا نیازه که این قسمت های یکم تکسچرش بیشتر معلومه یکم حالت بلارتور بهش ایجاد کنم. قسمت بلارگاری میام و فیلد برا رو انتخاب میکنم ولی این تیه گزینش رو بر میارم و
تیت شیفت رو انتخاب میکنم در این قسمت و میبینید که فقط در اون ناحیه واقعا میخوایم سلکت کنیم این ناحیه که انتخاب میشه، بقیه جاهاش سلکت میشه. دقت کنید این قسمت حالا سایزش هم تقریبا عوض میکنیم، میتونیم جاشو تغییر بدیم در این قسمت و تقریبا روی اوکی میزنیم و میبینیم که حالا اون قسمت حالت بلا رو ایجاد کرد. اگه غیر فعالش کنیم میبینیم که این یکم حالت تکسچرش بیشتره و با اون کاری که کردیم فقط اون ناحیه برای ما بلار شد. حالا نیازه که این عکس کارمون رو حالا یکم قسمت کامرا میایم و کنتراستش رو بیشتر میکنیم در این قسمت و ما میتونیم قسمت سچوریشن و ویبرانسش رو بیشتر کنیم، حالت زرد رنگش بهتر نمایش داده بشه و هیو سچوریشنش رو از این ور ما میتونیم بیشتر کنیم. روی اوکی همین کلیک میکنیم و نیازه که قسمت بلک اند وایت براش ایجاد کنیم، بریم قسمت پیرستامون و بلو فیلتر رو براش ایجاد کنیم و منچه روی مولتیپی قرار بدیم و اوپسش یکم کمتر کنیم، یه حالت تاریکی طور براش ایجاد بشه. خب تقریبا این اوکیه. من هم حالت زرد رنگیش هم براش انجام ندادم که همین حالت بمونه براش و الان نیازه که حالا این قسمت دستم یه حالت رباتیک براش ایجاد کنیم و یا تو اینترنت حالا سرچ کنید این دست یا هر چیز دیگه براتون میاد. من حالا اینم سلکتش میکنم و قرارش میدم در همون قسمت. خب من این کار رو انجامش دادم، سلکتش کردم این دست رو و اینکه حالا نیازه که با قسمت وارف اگر یه دونه کلیک راست کنید میتونیم به همین این یه دونه حالت بدیم یا قسمت پرسپکتیو رو براش فعال کنیم که یک کوچولو به این سمت باشه و در این قسمت یکم اینا رو بزرگترش کنیم و تقریبا این اوکیه. حالا نیازه که چون وقتی که دست در اون قسمت کوچیکه اینا رو یکم البته فیکسش میکنیم در این قسمت. خب این تقریبا اوکیه. روی همین یه راستی میکنیم به اسمال آبجکت تبدیلش میکنیم، کنترل ال رو میزنیم تا اینکه قسمت لوز باز بشه، یکم حالت لوزش رو کمتر کنیم و تقریبا این اوکیه. حالا اینکه دستش حالا مثلا این قسمت رو ما باید یک کنترل جی بزنیم، یک کپی ازش داشته باشیم. این قسمت دستش حالا پاک کنید چون ما که در این قسمت دست بزرگتره، از همون کنترل جی که زدیم همون دست رو بزرگترش میکنیم در این قسمت ببینید و اینجا قرارش بدیم. قسمت اضافی از همون دست رو هم پاک میکنیم یا میتونیم با این قسمت بیایم همونجوری یه حالت مستطیل طور بزنیم و همونطوری سلکتش کنیم که لازم نباشه حالا جایی پاک کنیم و از همون عکس بمونه. حالا ما میتونیم یک کوچولو حالا کوچیک‌ترش هم کنیم، حس میکنم دست بزرگتر شد در این قسمت. این اوکیه. میتونیم به قسمت خود عکس اصلیمون بیایم، اون قسمت اضافی دستش رو پاک کنیم، یه ماسک ایجاد میکنیم با قسمت براش با رنگ فورگراند تقریبا مشکی این کار رو انجامش بدیم که لازم نباشه حالا اون کاری که انجام دادیم رو از اون اولش در بیاد دیگه ناپدید بشه. خب اینم به صورت کامل شده این عکس و تقریبا مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدید. تقریبا کارهای یه متن و کارهای خاص دیگه با براش و تنظیمات رنگی میمونه که کار خاصی نیست، در آموزش قبلی راحت انجامش دادیم و میتونید به راحتی انجام بدیم. فقط یه سری نکات بود که در این عکس بهتون گفتیم و مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدین. تا آخر ویدیو به صورت کامل شده همین رو میذارم و مرسی در کل و حتما این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستاتون بفرستین. امیدوارم خوب باشه تا الان این آموزشی که گذاشتیم و تا ویدیو دیگه فعلا میبینمتون.